مسئله 247. این مسئله میگه که یک نیروی 120 نیوتنی با زاویه آلفا داره وارد میشه. این آلفا رو داده 30 درجه. میگه گشتاور این نیروی 120 نیوتنی رو حول نقطه O پیدا بکنید. یه آچاریه که حالا انحنا داره. میگه گشتاور این نیرو حول نقطه O پیدا بکنید توی قسمت الف و بعدش میگه که این آلفا رو زاویه رو طوری پیدا بکنید که این گشتاور حول نقطه او ماکسیموم بشه، یعنی آلفا مجهول هست توی قسمت بعدی و بعد این گشتاور ماکسیموم رو هم پیدا بکنید. خب برای قسمت اول بریم این گشتاور رو حساب کنیم. خب این نیروی 120 نیوتنی رو میتونیم تجزیهش بکنیم به دو تا مؤلفه، یکی مؤلفه 120 کوسینوس آلفا و یکی مؤلفه 120 سینوس آلفا. اگر آلفا رو داشته باشیم 30 درجه میتونیم به راحتی بیایم و این مقدار گشتاور رو حول نقطه او پیدا بکنیم. خب گشتاور حول نقطه او رو حساب میکنیم. مقدار 120 سینوس آلفا، اگر آلفا باشه 30 درجه، سینوس 30 درجه میشه نیم. پس این مؤلفه افقی که 120 سینوس نیم باشه مقدارش هست 60. خب گشتاور حول نقطه او رو حساب بکنیم، میشه 60 ضرب در خب بازو چقدر هست؟ یه 25 میلیمتر اینجا داره، یه 70 میلیمتر این فاصله یا شعاع و مقداری 70 میلیمتر هم اینجا داریم، یه 25 هم اینجا. پس میشه 70 به اضافه 25 به اضافه 25 به اضافه 25. پس پرانتز باز 70 به اضافه 70 به اضافه 25 به اضافه 25. این گشتاور مؤلفه افقی که به صورت پاد ساعتگرد حول نقطه او هست و به صورت ساعتگرد حول نقطه او هست و گشتاور 120 نیوتنی هم به صورت ساعتگرد هست. پس به اضافه 120 کوسینوس 30 درجه ضرب در خب بریم فاصلهش رو حساب کنیم. برای محاسبه فاصله نیروی نیروی عمودی 120 نیوتنی یه 70 تا اینجا هست و یه 150 و یه 70 دیگه. پس ضرب در 70 به اضافه 70 به اضافه 150 میلیمتر. این مقادیر رو باید حساب بکنیم. میتونیم برای اینکه تبدیلش بکنیم به متر کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 3 بکنیم که تبدیل بشه به متر. خب حساب کنیم. 60 ضرب در پرانتز باز 70 و 70 میشه 140 به اضافه 2 تا 25 میشه 190 به اضافه 120 ضرب در کوسینوس 30 درجه ضرب در یه 140 یه 150 میشه 290 ضرب در 10 به توان منهای 3 هم انجام بدیم. میشه 41 ممیز 54 نیوتن متر. خب این مال قسمت الف مسئله. توی قسمت ب میگه که اگر این نیروها رو مقدار آلفا رو میخواد پیدا بکنیم طوری که این گشتاور ماکسیموم بشه. خب پس میتونیم گشتاور رو به این صورت بنویسیم گشتاور میشود 120 سینوس، این 120 سینوس هست، 120 سینوس آلفا ضرب داره. خب فاصلهش رو میتونیم از اینجا در نظر بگیریم دیگه. 2 تا 70 تا 140 به اضافه 2 تا 25 50 این فاصله بود 190. پس ضرب در 190 به اضافه 120 کوسینوس 30 درجه ضرب در این فاصله که هست 290. خب این مقدار m هست بر حسب آلفا. اگر بخوایم که m ماکسیموم بشه بایستی مشتقش رو بگیریم و مساوی 0 قرار بدیم این عبارت رو. خب اگر این مشتق رو حساب کنیم من بنویسم m پریم برابر با 120. خب سینوس آلفا مشتقش میشه کوسینوس آلفا ضرب در 190. میتونیم یک مرتبه اینها رو مقدارش رو حساب کنیم، یعنی 120 ضرب در 190 رو حساب کنم. 120 ضرب در 190
ضرب در 10 به توان منهای 3، چون کل این عبارت ضرب در 10 به توان منهای 3 بکنیم که تبدیل بشه به متر. مقدارش میشه 22.8 و سینوس آلفا هم اگر مشتقش رو بگیریم میشه کوسینوس آلفا. پس قسمت اول 120 سینوس آلفا ضرب در 190 مشتقش میشه 22.8 ضرب در کوسینوس آلفا. و قسمت دوم هم 120 رو ضرب در 290 بکنیم، ضرب در 10 به توان منهای 3 میشه 334.8. پس حالا از کوسینوس اگر مشتق بگیریم میشه منهای سینوس، پس میشه منهای 34.8 ضرب در سینوس آلفا. این زاویه رو 30 درجه من نوشتم، این زاویه آلفا هست. خب ضرب در سینوس آلفا. خب این عبارت باید مساوی 0 باشه. میتونیم این 34.8 ضرب در سینوس آلفا رو ببریم اون طرف تساوی و اون وقت خواهیم داشت 22.8 کوسینوس آلفا برابر با 34.8 سینوس آلفا. خب میتونیم دو طرف رو به کوسینوس تقسیم کنیم یا این ضریب رو بیاریمش زیر کسر ابتدا و این ضریب رو ببریم بهش زیر کسر سمت راستی. کسر سمت راستی تبدیل میشه به تانژانت. پس تانژانت آلفا برابر هست با 22.8 تقسیم بر 34.8. به این وسیله میتونیم آلفا رو حساب کنیم. 22.8 تقسیم بر 34.8 تانژانت معکوس ازش بگیریم، مقدارش میشه 33.2 درجه. خب پس در زاویه 33.2 درجه ای این مقدار m ماکسیموم میشه و ضمناً گفته که مقدار ماکسیموم m رو هم پیدا بکنیم. خب مقدار ماکسیموم m رو ما میتونیم از همین رابطه پیداش بکنیم با جایگذاری زاویه 33.2، یعنی 120 ضرب در سینوس 33.2 ضرب در 190 به اضافه با 120 ضرب در کوسینوس 33.2 ضرب در 290 ضرب در 10 به توان منهای 3 می شود. مقدار m ماکسیموم می شود 41.6 نیوتن متر. مقدار m ماکسیموم هم به دست اومد.